سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم هر جای این جهان بزرگ که هستید، هر جا که خسته و پرغصه شدید، دستی از غیب به داد شما برسه و چه خوبه که اون دست خداوند باشه و اتفاقات خوب و زیبا رو براتون رقم بزنه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، مهاجرت، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین، با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. درخت دوستی بنشان که کام دل به بار آرد، نهال دشمنی برکن که رنج بیشمار آرد. چو مهمان خراباتی به عزت باش با رندان، که درد سر کشی جانا گرت مستی خمار آرد. شب صحبت غنیمت دان که بعد از روزگار ما، بسی گردش کند گردون بسی لیل و نهار آرد. عماریدار لیلی را که مهد ماه در حکم است، خدا را در دل اندازش که بر مجنون گذار آرد. بهار عمر خواه ای دل وگرنه این چمن هر سال، چون نسرین 100 گل آرد بار و چون بلبل 1000 آرد. خدا را چون دل ریشم قراری بست با زلفت، بفرما لعل نوشین را که زودش با قرار آرد. در این باغ از خدا خواهد دگر پیران سرحافظ، نشیند بر لب جویی و سروی در کنار آرد. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ یک غزل پخته هست که حاصل ایام کمال ایشون هست. حافظ در اول غزل با یک تصویرسازی زیبا دوستی و دشمنی رو به درخت و نهال تشبیه میکنه که اولی رو باید بکاری و دومی رو از ریشه در بیاری و در بیت دوم رندان خرابات نشین رو عارفان سالک میدونه و در ادامه به غنیمت شمردن زمان دیدار و همصحبتی یاران تأکید میکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه سعی کنید به کینه ها و دشمنی ها پایان بدید و به جای اون دوستی و محبت رو جایگزین بکنید، مثل صحبتی که در غزل بهش اشاره شده. و بدونید داشتن هزاران دوست کمه و یک دشمن هم زیاده. سعی کنید ارتباطات دوستانتون رو افزایش بدید و از اون چیزی که فعلا در اختیار دارید نهایت استفاده و لذت رو ببرید که روزگار و گردش ایام همیشه ثابت و برقرار نیست و این دنیا هر روز به کام عده‌ای بوده و افرادی هم ناکام هستند و تمام این مراحل و اتفاقات موقتی و گذرا هست و به عهد دوران در واقع نمیشه اعتماد کرد. دنیا بالا و پایین داره. زمانی همه چیز بر وفق مراد شما خواهد بود و زمانی همه چیز بر علیه شما. گاهی بهار و گاهی خزان. گاهی ما بدون دوستامون احساس پوچی میکنیم و از خداوند میخوایم این چند روز دنیا رو در کنار دوستامون، در کنار عزیزانمون باشیم و روز مرگمون هم در واقع طوری باشه که در کنار اونها باشیم، تنها نباشیم. و چه خوبه که همونطور که گفته شد کینه و دشمنی ها رو کنار بذاریم و با دوستی و محبت اونها رو جایگزین بکنیم. دوستان، در مورد نیتی که دارید حافظ میگه شما با مهربونی، با دوستی میتونید به نیتتون برسید، اما بهترین چیزی که میتونید از خداوند درخواست بکنید اینه که بذر آرامش رو در دل شما بکاره، چون هیچ نعمتی بهتر از آرامش روح و روان انسان نیست.
شما فردی با شخصیت، مدیر و مدبر، باهوش و قابل اعتماد هستید و حیفه که با خصوصیات اخلاقی که دارید خودتون و اطرافیانتون رو ناراحت بکنید و قدر و ارزش لحظه هاتون رو ندونید. با افکار بیهوده، با کینه‌ورزی بخواید اوقات خوشتون رو از بین ببرید. و حیفه که بخواید دنبال انتقام جویی و کینه ورزی باشید. بهتره در رفتارتون تجدید نظر بکنید و به اون آرامشی که گفته شد برسید. و در زندگیتون همیشه سعی کنید طوری رفتار بکنید که همه وقتی از شما صحبت میشه اسم شما رو با احترام به زبونشون بیارن، نه اینکه با ترس و دلهره از شما صحبت کنن، یا اگر بخواین مشکلی رو با شما در میون بذارن همش استرس داشته باشن و نتونن به راحتی مسائل رو با شما در میون بذارن. دوستان، حافظ میگه مدتی بوده به خاطر غم عشقی که روی دل شما سنگینی میکرده گوشه نشین بودید و دوست نداشتید روابط جدیدی رو شروع بکنید و همیشه توی این مورد منزوی بودید، اما الان قصد کردید که در راه عشق قدم بذارید و شانس خودتون رو دوباره امتحان بکنید. باید بدونید در این راه برای رسیدن به مقصدتون باید تلاش بکنید، باید مقاومت به خرج بدید و از حوادث و مشکلات دلسرد و مایوس نشید. و خوشبختانه میشه گفت اخلاق خوب شما یک برتری نسبت به رقبا به شما میده که میتونید موفق باشید در این راه. دوستان، در مورد هدفتون، کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ میگه این کار، این نیت زیر و بم‌های زیادی داره. باید مقدماتش رو برای خودتون فراهم بکنید. درسته که بعضی از عوامل آماده هست، مهیا شده، اما باید تمام جنبه‌های این کار رو در نظر بگیرید. باید دقت داشته باشید توی کاری که قرار هست انجام بدید. حوصله به خرج بدید و فعالیتتون رو توی این زمینه بیشتر بکنید. شاید گاهی وقتها خیلی دقت کافی ندارید، خیلی فعالیت نمی کنید، یک روز یک قدمی برمی دارید برای این کار و بعد رها می کنید تا فرصت مناسب براتون به دست بیاد و دوباره اون کار رو پیگیری بکنید. مستمر باید باشید توی این راه. دوستان، اگر نیت ازدواج و طلاق داشتید، باید بگم هر دو براتون اتفاق میفته. و اگر معامله انجام دادید، کدورتی توی اون معامله براتون اتفاق افتاده، نگران نباشید و حتی اگر این کدورت تا پای فسخ شدن اون معامله هم ادامه داشت، باز هم نگران نباشید. حتی اگر این معامله فسخ بشه، در جای دیگه یک منفعت بیشتری به شما میرسه. نگران این موضوع نباشید. و اگر قصد خرید دارید، خرید براتون توصیه میشه، اما از معامله فروش سود چندانی عایدتون نمیشه. برای فروش بهتر چند روزی دست نگه دارید. دوستان، اگر نیت مسافرت هم داشتید، سفر براتون خوبه و مانعی نداره. و نکته‌ای که دوستان در انتهای غزل حافظ داره بهش اشاره میکنه اینه که توی رسیدن به هدفی که دارید، توی این نیتی که دارید، همونطور که گفته شد باید کمی از خودتون مقاومت و ایستادگی نشون بدید. خیلی راحت میدون رو خالی نکنید، خیلی راحت جا نزنید، دل سرد نشید. اگر با مانعی برخورد کردید، اگر با مشکلات برخورد کردید، این کار رو رها نکنید. باید توی این مسیر مقاومت از خودتون نشون بدید و بذارید یک بار هم که شده این طوری خودتون رو امتحان بکنید و بدونید که همیشه انتهای شب سپیدی صبح هست و روشنی به همراه داره. خودتون رو برای اون روشنی آماده بکنید و امید داشته باشید که صبح شما هم فرا میرسه و اتفاقات خوب رو میتونید ببینید. فقط کافیه که جا نزنید و مستمر و مقاوم در راه رسیدن به خواسته هاتون قدم بردارید.
دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. همونطور که همیشه بهتون میگم، یکی از لذت بخشترین کارهایی که من بین کارهای روزمره‌ام انجام میدم اینه که ببینم ویدیوها چند تا ویو خورده، چند نفر به جمع ما اضافه شدن و بهترین قسمت این کار برای من خوندن کامنت های پرمهر و محبت شما عزیزان هست که این انگیزه و این انرژی رو در من ایجاد میکنه که من فارغ از تمام دغدغه ها و مسائل و مشکلاتی که دارم، چه در محیط کارم و چه در منزل، اما دوست داشته باشم ادامه این راه و ادامه این مسیر رو با شما و در کنار شما عزیزان طی بکنم. خیلیاتون به من لطف دارید، به من محبت دارید، در تلگرام با من در ارتباط هستید، صحبت میکنید، از مسائل و مشکلات خیلیاتون مطلع هستم. همینجا از خداوند بزرگ میخوام گره از مشکلات شما عزیزان باز بکنه. از شما هم میخوام برای همه دوستان دعا بکنید. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.